آیا تو یک مدیومی؟ آیا چیزای عجیب غریب احساس میکنی؟ آیا فکر میکنی یه نشانه هایی وجود دارن که انگار چشم سوم تو بازه؟ اصلا چطور میتونی بفهمی که یا مدیومی یا اینکه چشم سومت فعاله؟ توی این ویدیو همراه من باش تا برات توضیح بدم 21 نشانه از اینکه میتونی بفهمی مدیوم هستی یا با ماورا پل ارتباطی داری. درود، خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم در کانال میس هانز و میخوایم بریم به سراغ مسائلی که مربوط به مدیوم بودن هست، چشم سوم هست و اول بیایم ببینیم که اصلا این چشم سوم چگونه هست، چی هست. همونطور که میدونید ما 7 چاکرا در بدنمون داریم که شماره 6 رو به خاطر درخواست شما عزیزان اول از همه میگیم که همون غده صنوبری هست یا مربوط به چشم سوم هست یا چاکرای شماره 6 هست. چاکرای آجانا که البته خیلی از مواقع شنیدید که به یک غده خیلی مهمی توی مغز اتصال داره، همون چیزی هست که دروازه‌ای برای ورود به دنیای غیر از بعدی که ما در اون هستیم. و البته اگر دوست دارید بدونید که چطور چاکراها رو میشه باز کرد و یا چگونه میشه اونها رو فعال کرد، در ویدیوی بعدی هست. اینجا صرفاً و فقط میخوایم با هم ببینیم که به طوری که زندگی شما در جریان هست، آیا نزدیک به باز شدن چشم سومتون هستید؟ آیا شما نزدیک به مرزی از موضوعات ماورایی و واقعیت قرار دارید؟ آیا شما یک مدیوم هستید؟ یعنی میتونید با روح‌ها، با اجنه، با ماورا یا با چیزهایی که در بعد دیگری هستن ارتباط برقرار کنید؟ اول بیاید براتون توضیح بدم که مدیوم چه شخصیتی هست و سایکیک که اسمش رو میگن چه قدرتی داره. مدیوم ها معمولاً آدم هایی هستن که میتونن با انرژی هایی به غیر از انرژی هایی که دور بر ما هست ارتباط بگیرن. مثلا با ارواح مرتبط بشن، با موجوداتی مثل اجنه ارتباط داشته باشن، چیزهایی رو ببینن که ما نمیتونیم در حالت عادی ببینیم، چیزهایی رو بشنون که خب هر کسی نمیتونه، قدرتش رو نداره اونها رو بشنوه و البته مسیر دارک و ترسناکیه. یعنی اونقدر چیز خوبی نیست. تصور کنید الان شمایی که مثلا چشم سومت بازه یا مدیوم هستی، ممکنه یه چیزی اینجا ببینی، یه موجودی اینجا ببینی و این برات اذیت کننده است. پس خیلی فکر نکنید چیز خوبیه و نرید به سراغش وقتی نمیدونید چیه، چون ممکنه کلا زندگیتون رو به هم بریزه. چون تو ویدیوی دیگری که برای شما گفتیم، افراد با همیشه دیدن بعضی از چیزها زندگیشون مختل میشه. اما اینکه مدیوم‌ها چطوری میفهمن مدیومن و اینکه اصلاً چه نشانه هایی داره، محتوای اصلی هست که میخوام برای شما عزیزانم توضیح بدم که در ویدیوی بعدی هم بهتون میگم که چطور اصلاً میتونید قدرتی رو داشته باشید برای باز کردن چشم سومتون یا قدرتی رو داشته باشید برای اینکه در زمینه مدیوم بودن به نوعی بتونید پیشرفت کنید یا اون رو کنترل کنید. پس بریم به سراغ 21 نشانه از این موضوع. نشانه شماره 1 که خیلی از افراد اون نشانه رو دارن اینه که شما زمانی که وارد یک محیطی میشید، وارد یک فضایی میشید، یک سری انرژی های عجیب و غریب رو حس میکنید یا احساس میکنید که حضور یک چیزی وجود داره، در حالی که ممکنه اون اتاق خالی باشه یا آدم‌هایی باشن با شما حرف میزنن، دوستانتون، اقوامتون، اطرافیانتون هستن، ولی حس میکنید یک سنگینی دیگری در اون محیط هست، سنگینی که انگار نمیتونید توجیه و توضیح درستی براش بیارید. حتی شاید حواس شما رو پرت کنه، نتونید خوب به حرف بقیه گوش بدید. امکان این وجود داره که شما با ورود به این محیط ها که این انرژی های دیگر از این بعد ماورایی وجود داره، تپش قلب بگیرید بی دلیل، فشار خون شما بره بالا یا احساس کنید دارید نروز و عصبی میشید. اولین نشانه این موضوع هست. شماره 2 این هست که شما چیزهایی رو ببینید شبیه به روح، نه اینکه حالا اون تصویر روحی که توی کارتون‌ها و فیلم‌ها برای ما نشون میدن. یک حاله و سایه‌ای رو ببینید که عبور میکنه و رد میشه. حتی ممکنه خیلی سریع هم از جلوی چشمتون رد شه. و حتی ممکنه شما زمانی که در مورد کودکیتون فکر میکنید، اصلا از خانواده میپرسید، همش خانواده به شما میگن که شما وقتی که کوچیک بودید یک دوست خیالی داشتید.
یعنی یه کسی بوده که اسم براش گذاشته بودید، اسمی داشته، باهاش حرف میزدید و این دوست خیالی همیشه کنار شما بوده. خانواده اون رو جدی نگرفتن، حتی به عنوان داستانی شاید بین اعضای خانواده میگن که آره این بچه‌ی ما کوچیک بود همش یه دوست خیالی داشت. اون دوست خیالی نبوده. اون شما بودید که میتونستید اون راه رو ادامه بدید، ولی به خاطر اینکه دیگران هی گفتن نه الکی و بیهوده است و خیالیه، شما همون رو فراموش کردید. در حالی که اگر خوب بهش فکر کنید، به این دوست خیالی که اونها مدام اصرار دارن، میبینید اصلا شما اسمش رو نذاشته بودید، خودش اسمش رو گفته بود و بعد از اون اینکه مستقل تصمیم میگرفت، به طور مستقلانه با شما ارتباط داشت، نظر شما رو بازگو نمیکرد، حتی یه جایی نظرش مخالف و متفاوت با شما بوده. شماره 3 مربوط به رویاهای شما میشه، خواب دیدن شما میشه یا عالم رویا و خوابی که شما میرید. انقدر برای شما ویوید هست، پررنگ هست، قابل لمس هست که حتی ممکنه از خواب بیدار شید، توی خواب توی یک محیط جنگی بودید، بوی اون محیط رو هنوز حس کنید، ناراحتی از اون اتفاقات رو در اون محیط احساس کنید. این یعنی یا شما به یک خاطره از زندگی فردی رفتید، یعنی شما به خاطرات روحی رفتید که به نوعی با شما ارتباط گرفته، چون وقتی خواب هستید روحتون رها هست و تحت کنترل خیلی نیست، اگر نتونید اون رو با آموزش های کنترل کنید، یا حتی چیزهایی رو به خاطر دارید که خیلی راحت تا روزها یادتونه. دیدید بعضی از آدما خواب که میبینن بیدار میشن میگن فقط خواب بد دیدم. میگه چه خوابی دیدی؟ میگه من نمیدونم چه خوابی دیدم. میگه ای بابا خواب دیدی یادت نیست؟ در حالی که شما اگر مدیوم باشید یا چشم سومتون باز باشه کاملا یادتونه. میدونید چرا؟ چون خاطرات یکی دیگر رو داشتید میدیدید. شما وقایعی که قبلا اتفاق افتاده رو به نوعی داشتید رویت میکردید. شماره 4 مربوط میشه به بدخوابی و بیخوابی شما. یعنی شب سعی میکنید بخوابید، نمیشه. میخوابید تیکه تیکه، وسطش بیدار میشید. انگار احساس میکنید اگر بخوابید اتفاقی براتون میفته، یا حس میکنید که خواب دیدن برای شما یا خوابیدن برای شما الان خیلی سخته. حتی پریدن‌های از خواب هم میشه ها. خیلی از مدیوم‌ها به خاطر اینکه روحشون به جاهایی میره و به طور ناگهانی برمیگرده، اون ناگهانی برگشتنه باعث یه دفعه از خواب پریدنه. حتی شاید مثلا مدیوم‌ها یا اونایی که چشم سوم دارن تصور کنن بختک روشون افتاده. نه، در اصل همون روح خودشون هست که خیلی با سرعت برمیگرده توی جسمش. شاید داشته از چیزی فرار میکرده، شاید جای اشتباهی رفته بوده، ولی خب این هم یکی از نشانه هاست. شماره 5 مربوط به خاطرات کودکی شماست و ترس از تاریکی در کودکی هست. یعنی زمانی که فکر میکنید به خاطرات بچگیتون، اصلا نمیدونید چطور گذشته، چرا انقدر سریع گذشته، در حالی که بقیه از بچگیشون تعریف میکنن آره ما فلان جا رفته بودیم، فلان خاطره رو داریم، فلان دوست و فلان فامیل رو داریم. برای شما اصلا این چیزا مبهمه. کودکی بسیار با سرعتی برای شما سپری شده و انگار خاطرات مبهم هستن یا انگار خاطرات قاطی هستن. یه چیزایی رو میبینید و میگید که خانواده میگن نه اصلا همچین خاطره مال تو نیست، شاید یکی برات تعریف کرده، کسی برای شما تعریف نکرده. روح شما هست که انگار با روح‌های دیگری انرژیش همگون شده یا انرژی اونا رو گرفته. یه موضوع دیگری هم هست. یادتون هست وقتی که کوچیک بودیم یه سری از بچه‌ها خیلی از تاریکی میترسیدن. بله، خود من به شدت از تاریکی هراسان بودم و تا زمانی که برادرم منو توی اتاق نمی برد و همه جا رو چک نمی کرد و یه چراغم روشن نمیذاشت من هرگز نمیخوابیدم. اون تاریکی یادآور چیزاییه که نمیدونم واقعی بودن نبودن، نمیدونید شما که دیدید یا ندیدید، ولی اون ترس از تاریکی هم بخشی از این مدیوم بودن شماست. ارتباطاتی میتونستید با موجوداتی داشته باشید که نمیدونستید اصلا چی هستن، خوبن یا بد هستن. شماره 6 مربوط به جاهای مذهبی یا جاهایی هست که مثل قبرستون هست، گورستان هست، آرامگاه هست. زمانی که شما اونجا قرار میگیرید انگار احساس میکنید که نمیتونید خیلی اونجا بمونید. نه که بترسید، شاید هم بترسید، شاید چیزی رو حس میکنید از مرگ، از زجر کشیدن یک روح، از تنها بودن و خشمگین بودن یک روح. ولی بدونید موقعی که تو این مکانها قرار میگیرید و حالتون خیلی بد میشه، یا مجبور میشید چند روز استراحت کنید تا انرژیتون رو پس بگیرید، یا واقعا عصبی، ناراحت، نگران و به نوعی مغموم میشید و فشار روتون هست، به خاطر این هست که شما یکی از نشانه های مدیوم بودن رو دارید.
یا به خاطر چشم سوم شما هست که چون فعاله انرژی هایی بهش میرسه که نمیتونه اونا رو کنترل کنه. بنابراین یکی از نشانه ها این هست، به خصوص توی جاهایی که شاید مربوط به مراسم ختمی هست. دیدید بعضیا هیچ وقت مراسم ختم نمیرن، بقیه فکر میکنن اونا نازک نارنجی هن. نه، اون بنده خدا اگر بیاد توی اون مراسم معلوم نیست با انرژی چند صد روح ممکنه مواجه بشه و اصلا زندگیش رو به هم میریزه. شماره 7 همون چیزایی هستن که از گوشه چشمتون میبینید. آره، یه موقعی سرتون پایینه، دارید کتاب میخونید، احساس میکنید یه چیزی از این ور رد میشه. احساس میکنید یه سایه از اون طرف رد میشه. میدونید چرا از کناره چشتون دیده میشه؟ چون شما اگر مدیوم باشید و این نشانش باشه، با ابعاد متفاوتی از زوایای متفاوتی دارید ارتباط میگیرید و زاویه ایستادن اونها، زاویه دید اونها با شما فرق میکنه. برای همین هست که وقتی دارید مستقیم نگاه میکنید ممکنه یه چیزی از اینجا عبور کنه، ولی وقتی برگردید دیگه اونجا نباشه. زاویه دیدی رو داشتید که باعث شده یک چیزی رو احساس کنید یا حتی ببینیدش. میتونه یک نور باشه یا یک سایه تاریک باشه. شماره 8 مربوط به صداهایی هست که خیلی از موقع‌ها شنیدیمش. اسم خودمون رو شنیدیم، صدای تکون خوردن قاشق چنگالا رو شنیدیم، صدای پچ پچ کردن شنیدیم، یه چیزایی انگار دارن با همدیگه حرف میزنن و شنیدیم. بله، نجواهایی که به خودمون گفتیم نه ولش کن، داری توهم میزنی، ولش کن، حتما به خاطر اینه که خسته ای. نه، تو خسته نیستی، تو میتونی یه مدیوم باشی. این یکی از نشانه ها هست. چیزایی رو میشنوی ولی جدی نمیگیری. البته شاید کار خوبی میکنی که جدی نمیگیری. معلوم نیست اونا از کجا آمدن، اصلا چرا دارن صدای خودشون رو به تو میرسونن، در حالی که میتونستن خیلی راحت از تو دور بشن. شماره 9 ارتباط عجیب و غریبی با حیوونا هست. هر حیوانی که میخواد باشه و هر ارتباط غریب و عجیبی که میخواد هم باشه. یا حیوانات رو خیلی عصبانی میکنید، این یعنی حیوان متوجه میشه که شما چشم سومتون بازه، یا اینکه حیوان از دست شما خیلی رام میشه، از دست شما غذا میگیره، خیلی آروم میشه، در کنارتون میمونه. اینها همه نشانه هایی هست. با حیوانات برخورد عجیب و غیر نرمال داشتن باعث میشه که شما بدونید این مسئله شاید مربوط به مدیوم بودن شماست، که این حیوان یک ارتباط عجیب و غریبی یا خیلی آرومه یا خیلی براق هست با شما برخورد داره رو نشون میده. شماره 10 مثل اون موقع‌هایی که احساس میکنید همش یکی داره نگاهتون میکنه، در حالی که توی اتاق دربسته خودتون تنها هستید، یا دارید توی کوچه تاریک و خلوتی راه میرید ولی یه چیزی انگار پا به پای شما داره میاد. این احساس تحت نظر بودنه به خاطر این هست که شما میتونید مدیوم باشید. یعنی حضور چیزی رو حس میکنید و اون چیز میخواد که با شما ارتباط بگیره، نه که خود شما علاقمند باشید مرتبط بشید با اون. نه، اون میدونه که شما انرژی دارید و میخواد یه جوری با انرژی شما قاطی بشه که باعث جلب توجهتون بشه. برای همین این شماره 10 یکی از نشانه هاست. شماره 11 لوازم و وسایلی که نور دارن و نور میدن شروع میکنن چشمک زدن، یا وسایل برقی اتصال میکنن زمانی که شما هستید. این به خاطر انرژی شماست، انرژی که درون شما هست ولی انگار شما هنوز کنترلش نکردید، یا هنوز اصلا بهش فکر نکردید که چطور میتونید کنترلش کنید. نور خاموش روشن میشه، حتی ممکنه بعضیا هستن که بهشون میگن فلانی چشمش شوره و اصلا به یه چیزی نگاه کنه اون میشکنه. اون چشش شور نیست، اون آدم هم احتمالاً یا چشم سومش باز هست یا مدیوم هست. انرژی خودش رو در یک تعریفی به سمت یک چیزی که میفرسته متاسفانه نمیتونه کنترلش کنه و باعث سوختن وسیله میشه، باعث خراب شدن وسیله میشه و هزار تا بلا سر بقیه میاره. دوست عزیزی که بهت میگن چشت شوره، پاشو خواهش میکنم برو یک کاری بکن، مراقبه‌ای بکن، یک حرکتی بکن، کنترل کن. زندگی مردم رو داری به هم میریزی. شماره 12 نور سفید هست که چشم شما رو اذیت میکنه. حتی شاید موقعی که زیر نور خورشید هستید خیلی نتونید زیر نور خورشید بمونید. ترجیح میدید جای تاریکی باشید ولی یه دونه چراغ روشن باشه. مثلا نور زرد رو ترجیح میدید، حس خوبی بهتون میده. نور قرمز یا نور بنفش حس و حال خوبی بهتون میده. ولی نور سفید اگه روشن باشه سردرد میگیرید.
اصلا انگار نمیتونید به دور و بر نگاه کنید. حالتون بد میشه و شما رو خسته میکنه. البته مطلقاً هم اتاق شما تاریک نیست. اونایی رو دیدید که اتاقشون تاریکه. نه، اونا مدیوم نیستن. اونی که همیشه خودش هم میدونه چرا یه چراغ کوچولو روشن نگه میداره برای اینکه فرق واقعیت رو از غیر واقعیت بفهمه، اون تو هستی که ممکنه مدیوم باشی. شماره 13 مربوط به برخوردهای شما هست. موقعی که یه سری آدم رو میبینید اصلا نمیتونید مستقیم نگاهشون کنید. یعنی هر جای دیگری رو نگاه میکنید. سعی میکنید به رویش موش نگاه کنید، به گوشش نگاه کنید، به پایینتر نگاه کنید، به دستاش نگاه کنید. به چهرهش نمیتونید نگاه کنید. یا به خاطر چشم سوم شما هست که حقیقت اون آدم رو میبینه و براتون خیلی سخته و انگار باعث ترس و نگرانی شما میشه. یا انرژی های اون آدم به خاطر اینکه شما مدیوم هستید و از درون چشمان اون آدم دیده میشه، به بطن حقایق تاریکش میتونید دست پیدا کنید. به خاطر همین هست که به صورت آدم ها نگاه نمی کنید و موقعی که تصمیم میگیرید نگاه کنید ممکنه چیزایی رو در مورد اون آدم متوجه بشید که اون اصلا خودش بازگو نکرده. شما از انرژی هاش متوجه شدید. شماره 14 درد گردن شماست، درد کمر شماست و سردردهای شماست. شاید بعضی ها میگرن هم نداشته باشن ولی سردردهای بسیار زیادی داشته باشن. شاید بعضی ها باشن که از پشت گردنشون سمت چپ تیر میکشه تا پشت کمرشون و این به خاطر انرژی های اونا هست. ارتباطات کنترل نشده هست. حتی مدیوم هایی که میدونن مدیوم هستن هم این دردها رو دارن. برای همینه که مدیوم ها خیلی دوست ندارن ارتباط بگیرن. بله، به جسم فشار میاد. اون فرکانسی که انرژی که ارتعاشی که ممکنه از روح یا موجودات دیگه بگیرن براشون سخته تحمل کردنش. شماره 15 اینه که شما قبل از اینکه بخواد بارون بباره میدونید میخواد بارون بباره، هواشناسی هم نگاه نکردید که کلک بار کنید و البته قبل از اینکه بخواد مثلا هوا طوفانی بشه یا به هم بریزه شما دقیقاً میدونید که این اتفاق میخواد بیفته. به خاطر اینکه صاعقه، رعد و برق همه اونها انرژی دارن، مغناطیس دارن و قبل از اینکه حتی بخوان اتفاق بیفتن چون شما قدرتش رو دارید و ممکنه مدیوم باشید اون رو حس میکنید. نرید یواشکی نگاه کنید بعدم به بقیه بگید آره فردا حتما بارون میباره. نه، اینطوری نیست. خودتون باید بفهمید، نه از راه گول زدن بقیه. واقعیت اینه که انرژیش رو احساس میکنید. شماره 16 الهامات شما هست یا دژاوو، صحنه‌های تکراری هست که نه توی خواب بلکه توی بیداری میبینید. مثل چی؟ مثلا شده به یه آدمی دست بزنید، یه دفعه صحنه‌ای ببینید، یا در حال راه رفتن هستید، یه دفعه احساس کنید یه جایی که تصادف کرده، یا ممکنه این صحنه رو ببینید، یک حرفی رو بشنوید و مطمئن باشید که انگار داره تکرار میشه. این همون دژاوو هست. انگار یک بار قبلا از اون آگاه بودید و حالا این صحنه و این اتفاق تازه داره روی اصلیش رو نشون میده. یا ممکنه توی محیط‌هایی باشید و این تصاویر و الهاماتی که به شما میرسه مال مدیوم‌های دیگه هست. موقعی که در کنار مدیوم‌های دیگه قرار میگیرید انرژی اونها رو حس میکنید و اونها هم ممکنه پالس و انرژی به شما بفرستن و از حضور شما مطلع بشن. شماره 17 مال افرادیه که بله خودتون زیاد نمیتونی تلفن حرف بزنی. یعنی اینکه دوست داری با بقیه ارتباط داشته باشی توی پیام، توی تکست، ولی از این که تلفنی زیاد حرف بزنی دیوانه میشی. دوست داری هر چه سریعتر تماس رو قطع کنی. حتی یه موقعی شده به طرف میگی چی گفتی، صدات نمیاد، الکی که مثلا آنتن نمیده که تلفن رو طرف قطع کنی. نمیتونید تحمل کنید بیش از حد این ارتباطات رو از طریق موبایل خودتون یا از طریق تلفن خودتون. همون ترجیح میدید پیام باشه. دیدید بعضی از آدما 200 بار زنگ میزنی جواب نمیدن، یه دونه پیام میدی جواب میدن. اونا ممکنه مدیوم باشن، نمیتونن تحمل کنن زیادی تلفن حرف زدن. شماره 18 اینه که مطمئن هستید، میدونید دنیای دیگری وجود داره، بعد دیگری وجود داره و موجودات دیگری وجود دارن و کاملا مطلعید این موضوع رو، ولی به شدت ازش میترسید. میدونید چرا میترسید؟ یه جایی توی ناخودآگاهتون که شاید الان پنهان باشه و شاید خاطره شما اون رو حذف کرده باشه
پاک کرده باشه و کاور کرده باشه و روش یه خاطره دیگر رو به نوعی رایت کرده و نوشته، شما برخورد داشتید با بعد دیگه، به خاطر اینکه کلا شما مدیوم بودید و چشم سومتون باز هم بوده. شماره 19 دور شدن‌های ناگهانی از آدم هاست که حتی شاید به شما لقب خیلی آدم یخی و سردم دادن، در حالی که شما اصلا نمیتونید آدم ها رو بپذیرید. صداشون تو مخ شما هست، دیدنشون رو اعصاب شما هست. ممکنه هفته بعدی کاملا این انرژی عوض بشه. یک دفعه دوست دارید اجتماعی باشید، دوست دارید مهمونی برید، بیرون برید، خودتون با بقیه قرار میگذارید و اونایی که دوست نزدیکتون هستن متوجه این خصلت شما شدن. چون شما نمیتونید همیشه با انرژی آدم ها کنار بیاید. یک لحظه از شنیدن حرفاشون خیلی خسته میشید، واقعا حوصله‌شون رو ندارید، ولی یک لحظه حتی تلخترین چیزا رو میگن خیلی راحت قبول میکنید، گوش شنوا هستید و اصلا هم براتون مهم نیست. شماره 20 مربوط به حس لامسه شما هست، اما موقعی که چیزی رو لمس میکنید انگار از اون اطلاعات میگیرید یا انگار از اون انرژی میگیرید. مثلا میدونید که اون جسم پیش یه آدم خوب بوده یا پیش یه آدم منفی بوده. میدونید که اون کتاب، اون ساعت، اون وسیله ممکنه چه اطلاعاتی داشته باشه. این الهاماتی که شما از حس لامسه خودتون از انرژی ها میگیرید هم میتونه نشانه 20 باشه. و در نهایت نشانه 21 و پایانی اعداد جفت و مرموزی هست که شما میبینید. نه اینکه برید بشینید جلوی ساعت و ساعت شد 2 2 1 و 1 3 و 3 شما فکر کنید که او من دارم اعداد جفت میبینم. نه، اعداد جفت مرموز. مثلا یه جایی هستید عددی که به شما داده میشه، مثلا توی بانک عدد جفت هست، یا پلاک ماشینی که سوارش میشید همیشه جفت هست، عددهای تکراری پشت سر هم هست. یا ممکنه که شما اگر صفحه یک کتابی رو تصادفی باز میکنید صفحه جفتی وجود داشته باشه از عددها که این به عنوان نشانه آخر هست. خب آیا این نشانه ها رو داری؟ چند تاش رو داری؟ خیلی از اونها رو داری؟ دوست داری بدونی که چطور ممکنه که بتونی چشم سومت رو کامل فعال کنی؟ یا دوست داری بدونی که اصلاً این مدیوم بودنه رو چجوری بزرگترش کنی؟ چون راه خطرناکیه و خیلی از اونایی که حتی مدیوم هستن آرزو میکنن این قدرت رو نداشتن، به خاطر اینکه همیشه در خستگی و سردرد و تاریکی و مشکل هستن. همیشه دیدن یه چیزایی براشون اذیت کننده است. پس تو ویدیوی بعدی منتظر ما باش تا برات توضیح بدم چطور میشه این چشم سوم رو فعال کرد.